امشب در 24 تحویل نامه ترامپ به تهران. رهبر جمهوری اسلامی میگه دعوت آمریکا به مذاکره فریب افکار عمومیه. ایران قادر به زدن ضربه متقابل هست و قطعاً این ضربه رو وارد خواهد کرد. علی خامنه‌ای میگه تحریم‌ها بی‌اثره و ایران آماده برخورد قاطع با اقدامات آمریکاست. اعتراف یکی از متهمان توطئه قتل مسیح علی نژاد، خالد مهدیف، در دادگاه گفته قصد کشتن او رو داشته. و واکنش‌ها به بازداشت محمود خلیل، دانشجوی دانشگاه کلمبیا در آمریکا. موانع حقوقی سد راه دولت ترامپ در اخراج معترض حامی فلسطین. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در روز ارائه نامه دونالد ترامپ به مقامات جمهوری اسلامی، علی خامنه‌ای گفته دعوت واشنگتن به مذاکره برای فریب افکار عمومیه. رهبر جمهوری اسلامی گفته در صورت اقدام آمریکا، تهران آماده پاسخ قطعی و حتمیه. همزمان انور قرقاش، مشاور ارشد رئیس دولت امارات متحده عربی که حامل نامه ترامپ بوده، با وزیر خارجه ایران دیدار کرده. پیشتر هم استیو ویتکاف، فرستاده ترامپ، در ابوظبی با محمد بن زاید رئیس دولت امارات دیدار کرده بود. در همین حال شورای امنیت سازمان ملل تا همین دقایق دیگه درباره افزایش ذخایر اورانیوم ایران نزدیک به درجه تسلیحاتی تشکیل جلسه میده. دیپلمات‌ها از شورای امنیت خواستن به تعهد ایران برای ارائه اطلاعات لازم در ارتباط با فعالیت‌های هسته‌ای رسیدگی بکنه. ساعتی پیش علی خامنه‌ای در صحبت با شماری از دانشجویان گفت اینکه ترامپ حرف از مذاکره میزنه فریب افکار عمومیه. اینی که رئیس جمهور آمریکا میگه ما آماده هستیم با ایران مذاکره کنیم و دعوتی به مذاکره و ادعا میکنه که نامه‌ای فرستاده که البته به ما نرسیده، به من یعنی نرسیده. این به نظر من این فریب افکار عمومی دنیاست. این معناش این است که ما اهل مذاکره ایم، میخوایم مذاکره کنیم، صلح کنیم، دعوا نباشه. ایران حاضر به مذاکره نیست. خب ایران چرا حاضر به مذاکره نیست؟ به خودتون برگردید. ما نشستیم چند سال مذاکره کردیم. همین شخص مذاکره تمام شده، کامل شده، امضا شده رو از میز بیرون انداخت، پاره کرد. با این آدم چجور میشه مذاکره کرد؟ خبرنگارانمون مریم رحمتی از مقر سازمان ملل و سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما هستند. مریم، با تو شروع می‌کنم. تا کمتر از نیم ساعت دیگه این جلسه شورای امنیت درباره برنامه هسته ایران شروع میشه. فرداد، اجازه بده من یک قسمت از گزارش شورای امنیت که قبل از شروع جلسه در اختیار ما قرار گرفته رو بخونم. در این گزارش نوشته شده که نشست امروز یکی از جلسات 6 ماهه معمول درباره برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی نیست و ممکنه بخشی از استراتژی گسترده ایالات متحده آمریکا و متحدانش باشه تا بتونن افزایش بدن فشارها رو بر ایران تا بتونن در مورد برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی باهاش مذاکره بکنن. همونطور که تو گفتی تا دقایق دیگه اعضای شورای امنیت در همین سالن جمع خواهد شد تا در مورد ذخایر اورانیوم جمهوری اسلامی بحث بکنن. فرانسه، یونان، پاناما، کره جنوبی، بریتانیا و ایالات متحده آمریکا این نشست رو درخواست کردن و دلیل این نشست رو افزایش تولید اورانیوم با غنای بالا توسط جمهوری اسلامی عنوان کردن. در کل چندین موضوع مهم در این جلسه امروز مورد بحث قرار خواهد گرفت. موضوع اول مقدار اورانیوم ذخیره شده جمهوری اسلامی هستش. در گزارش شورای امنیت ذکر شده که در آخرین گزارش خودش آژانس بین‌المللی انرژی اتمی اعلام کرده که ذخایر اورانیوم ایران با غنای 60% که برای در واقع که نزدیک به سطح 90% برای تولید سلاح هسته‌ای مناسب تلقی میشه. به گفته آژانس این ذخایر در طول دوره گزارش تقریباً 50% رشد داشته. آژانس با استفاده از لحنی شدیدتر از حد معمول در گزارش خودش اعلام کرده که ایران تنها کشوری هستش که سلاح هسته‌ای نداره اما چنین موادی رو تولید میکنه و این بسیار نگران کننده هستش.
همچنین در گزارش شورای امنیت اومده که ایران حالا مقدار کافی اورانیوم 60% برای تولید 7 سلاح هسته‌ای رو در صورت غنیسازی بیشتر در اختیار داره. موضوع دوم موضوع مکانیزم ماشه هستش که به گفته دیپلمات‌ها بخش عمده‌ای از جلسه امروز رو در بر خواهد گرفت و در مورد مکانیزم ماشه قرار است که اعضای شورای امنیت با هم بحث بکنن. میدونیم که طبق قطعنامه 2231 شورای امنیت که برجام رو تایید کرده بود، هر یک از طرفین توافق میتونن پیش از انقضای این قرارداد در واقع مکانیزم ماشه رو برای بازگرداندن تحریم‌های سازمان ملل علیه ایران فعال بکنن. فرانسه، آلمان و بریتانیا قبلا بر فعال کردن مکانیزم ماشه به شورای امنیت در واقع بهشون گفته بودن، در این مورد بهشون اطلاع داده بودن و گفته بودن که در صورت لزوم این مکانیزم ماشه دوباره فعال خواهد شد. موضوع سومی که امروز در شورای امنیت مورد بحث قرار خواهد گرفت مربوط به مسائل پادمانی خواهد بود. اعضای شورای امنیت که درخواست این جلسه رو دادن به تعهد ایران برای ارائه اطلاعات در مورد دسترسی آژانس جهت حل مسائل پادمانی باقی مونده هم بحث می‌کنند و این شامل کشف مواد هسته‌ای در سایت‌های اعلام نشده جمهوری اسلامی ایران هم هستش. انتظار میره که ایران و آلمان هم در این نشست شرکت بکنن. باید بگم که برخلاف نشست‌های رسمی دیگه شورای امنیت، در این نشست کشورهای غیر عضو و مقاماتی غیر از دبیرخانه سازمان ملل هم میتونن شرکت داشته باشن. همزمان با تشدید تنش‌های ژئوپلیتیکی و فعالیت‌های دیپلماتیک، این جلسه بسیار برای برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی و همچنین جامعه جهانی مهم خواهد بود. همونطور که گفتم تا کمتر از نیم ساعت دیگه این جلسه شروع میشه. البته پشت درهای بسته خواهد بود طبیعتا، بنابراین تصاویر زنده نداریم که براتون ترجمه همزمان بکنیم. سمیرا قرایی هم از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، الان یکم روشن‌تر شده که نامه‌رسان‌ها چه کسانی بودن. به نظر میسه که اماراتی‌ها دارن نقش نسبتاً پررنگی در این تبادل پیام بین تهران و واشنگتن بازی میکنن. فرداد، خود شکل نامه‌رسانی همون پروتکل دیپلماتیکش میتونه گویا باشه. جدا از اینکه حالا فهمیدیم چه کسی هست، زمانی که اون خبر آمد که آقای ترامپ گفت که من نامه رو نوشتم و ارسالم کردم، در گفتگو با فاکس بیزنس اینها رو مطرح کرد. خب بسیاری فکر می‌کردن احتمالاً روسیه بخواد نقش پیام رسان رو ایفا بکنه با توجه به اینکه پوتین گفته بود من حاضرم میانجیگری بکنم، ولی خب در نهایت دیدیم که این کار رو به امارات سپردن و نه اون هم به رئیس دولت امارات متحده عربی محمد بن زاید، بلکه دست راست او یا مشاور دیپلماتیک او رو برای این کار انتخاب کردند. حالا احتمالا خود محمد بن زاید MBZ این کار رو کرده باشه، از آقای قرقاش خواسته باشه که به ایران بره. آکسیوس میگه که نامه رو آقای ویتکاف فرستاده آقای ترامپ در امور خاورمیانه داده به اماراتی ها. آقای ویتکاف روز گذشته در جده بود، با اوکراینی ها داشت صحبت میکرد، از اونجا با هواپیما به امارات میره. بعد از پایان اون جلسات بسیار طولانی که اینها با اوکراینی ها داشتن نامه رو میدن و امروز هم قبل از اینکه اصلا خبر بیاد که قرقاش با عراقچی نشسته، بقایی گفت که قرار هست که امارات این کارو بکنه و نامه رو برسونه. اما اینکه میگم اینکه چه کسی رو انتخاب کردن خودش میتونه گویا باشه، یک قیاس ساده اگر با دور اول ریاست جمهوری ترامپ انجام بدیم که داد به شینزو آبه، یعنی سر یک دولتی که به هر حال با جمهوری اسلامی هم نه رابطه بسیار دوستانه‌ای داشت نه رابطه خصمانه‌ای داشت، اما علاقه‌مند بود که مسئله بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده رو حل بکنه. به ژاپن، به شینزو آبه این رو داد. آقای ترامپ که برد جلوی علی خامنه‌ای نشست که این رو بده. این بار این اتفاق نیفتاده. این رو دادند به یک فردی که مشاور دیپلماتیک رئیس یک دولت هست و او هم نشسته مقابل عراقچی که وزیر خارجه است. یعنی به لحاظ پروتکل دیپلماتیک گیرنده و دهنده نامه همه اینها در سطح پایین‌تر داره اتفاق میفته که این شاید بخواد به ما نشون بده که نامه رو شاید اونقدر هم نباید جدی گرفت. اگر سر یک دولت روبروی علی خامنه‌ای مینشست شاید میشد جدی‌تر گرفت، مثل دور اول تا الانی که در سطوح پایین‌تر دیپلماتیک این نامه داره منتقل میشه. اما گذشته از نامه که جزئیاتی هیچی ازش نمیدونیم چه چیزی نوشته شده. آقای ترامپ قبلا گفته بود که ما به طرف ایرانی گفتیم که برای شما بهتره که مذاکره کنید، امیدوارم که بپذیرید که مذاکره کنید چون برای شما بهتره. ولی
جزئیات رو نمیدونیم، ولی خامنه‌ای هم شاید 1 ساعت 2 ساعت بعد از انتشار این خبر در رسانه‌های داخل ایران سخنرانی داشت که در اون سخنرانی گفت من این نامه رو نگرفتم. یعنی آن زمان هنوز از سمت وزارت خارجه جمهوری اسلامی و علی خامنه‌ای منتقل نشده بود که چه چیزی محتوای این نامه است. اما در اون صحبت‌هایی هم که کرد در جریان سخنرانیش، این بحث این که اگر ایالات متحده بخواد از گزینه نظامی استفاده کنه بسیار غیر معقولانه است و جمهوری اسلامی هم جواب خواهد داد. اینها باز الان اینجا در ایالات متحده داره تبدیل به تیتر خبری میشه. رسانه‌ها دارن راجع به صحبت‌های علی خامنه‌ای می‌نویسند و این بحث گزینه نظامی هم به هر حال در این مدت بسیار مطرح بوده. شخص رئیس جمهور راجع بهش صحبت کرده، محتمل دونسته و روز گذشته هم یک گزارش مفصلی رو منتشر کرد انیسیتو واشنگتن که مقاله بسیار مفصل تحلیلی هست، تفصیلی هست و قلم آقای آیزنشتات که قبلتر مشاوره نظامی میداده به دول ایالات متحده و اون داره این گزینه نظامی که این مدت مدام راجع صحبت میکنیم اون رو یک مقدار باز کرده و این بحث رو مطرح کرده که در انتظار یک حمله یک روزه اسرائیل به تسلیحات هسته ایران نباید بود، باید انتظار این رو داشت که یک مجموعه عملیات پیچیده بخواد رخ بده که اتفاقا شروع هم شده. یعنی 2 حمله‌ای که اسرائیل به جمهوری اسلامی کرده، یک بارش بعد از دفعه حمله اول جمهوری اسلامی به اسرائیل بود، دومیش بعد از حمله دوم به اس-300های مختلف در تسلیحات هسته‌ای مختلف حمله شد. در دومین مورد 5 تا سامانه دفاع هوایی اس-300 رو زدن، در مورد اول 1 یا 2 تا. این نویسنده میگه اینا همه جزو اون کمپین حمله به تسلیحات هسته‌ای ایران یا به عبارتی کمپین جلوی جمهوری اسلامی رو گرفتن از رسیدن به بمب هسته‌ای است و یک مجموعه عملیات خواهد بود، نه یک عملیات مشخص، یک مجموعه عملیات خواهد بود که مدتی به طول خواهد انجامید و در کنارش هم اتفاقاً خرابکاری‌های اطلاعاتی رو خواهد داد. همین کارزار فشار حداکثری که اینجا از ایالات متحده داره دنبال میشه، همه اینها در واقع نویسنده داره یک پکیج رو معرفی میکنه که قراره 3 هدف رو دنبال بکنه. یک این که برنامه هسته ایران رو عقب بزنه، این یکی از اهداف این حملات است. 2 این که هر اتفاقی که افتاد، یعنی برنامه هسته ایران رو هر چقدر که تونستن ضعیف بکنن، این شروع یک جنگ تازه بزرگ نشه و 3مین مورد هم که جمهوری اسلامی نتونه احیا بکنه اون برنامه هسته‌ایش. این هم مقاله درخور توجهی هست که نوشته شده، هنوز جزئیات نامه رو نمیدونیم. این خبرها به شکل مداوم داره میاد که در این نامه که به هر حال یک گام دیپلماتیک است، چه آمده از اونور گزینه‌های نظامی مقابل اسرائیل چه خواهد بود. از طرف دیگه بحث چین هم هست که تازه مطرح شده، اعلام آمادگی کردن روز جمعه یک نشستی در پکن برگزار خواهد شد. روس‌ها، ایرانی‌ها و چینی‌ها در سطح معاون وزیر خارجه خواهند نشست، راجع به مسائل هسته‌ای صحبت خواهند کرد. پیشتر هم عراقچی گفته بود که ما با دوستان روس و چین خواهیم نشست، راجع به مسائل هسته‌ای صحبت خواهیم کرد در کنار اروپایی‌ها. روس‌ها هم آقای لاوروف صحبت‌هایی کرده راجع به مشکلاتی که پیش پای احیای برجام هست. همچنان فردا پیشتر هم صحبت کرده بودیم، روس‌ها همچنان دارن مدام راجع به برجام صحبت می‌کنن، در صورتی که ما اینجا در ایالات متحده می‌دونیم که اصلا برجام محلی از اعراب نداره. لاوروف میگه که این که ما بخوایم جمهوری اسلامی نیابتی‌ها رو از حمایت نیابتی‌ها دست بکشه این چیز خاصه معقولی نیست. مثال سودان رو زده، میگه همه دارن نفوذ میکنن و تاثیر میگذارن، این که از یه جمهوری اسلامی بخوایم این کار نکنه منصفانه نیست و میگه که بحث نیابتی‌ها که ایالات متحده میخواد جمهوری اسلامی ازشون حمایت نکنه، این ممکنه که یک تاثیر سو بخواد بگذاره در مذاکراتی که پیش رو هست. ما این رو خیلی گویاتر قبلتر از زبان علی خامنه‌ای شنیده بودیم. همین 2-3 روز پیش که صحبت کرد گفت آمریکا از ما میخواد که در هیچ جایی از کسی حمایت نکنیم. به روشنی منظورش همین بحث نیابتی‌ها بود که زیر بارش نخواهد رفت جمهوری اسلامی. برگردم دوباره به نیویورک. مریم اگر اشتباه میکنه من اصلاح بکنه، این جلسه امروز شورای امنیت میتونه مقدمه رو فراهم بکنه به خصوص برای طرفای اروپایی برجام که مکانیزم ماشه رو فعال کنند؟ دقیقاً همینطوره. همین الان که من دارم با تو صحبت میکنم دارن دیپلمات‌ها وارد سالن شورای امنیت میشن. یک نکته مهمی که در مورد جلسه امروز وجود داره اینه که دقیقاً مشخص خواهد شد امروز در این جلسه که اعضای شورای امنیت چه موضعی در مورد برنامه جمهوری اسلامی خواهند داشت و تا چه حد دولت جدید آمریکا یعنی ترامپ میتونه اونا رو قانع بکنه که دور یک میز جمع بشن، با هم تفاهم داشته باشن که
در مورد برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی چیکار بکنن، چون در آخر داستان وقتی موضوع حمله نظامی یا گزینه نظامی مطرح میشه، نقش شورای امنیت بسیار مهم خواهد بود. به هر حال باید ایالات متحده آمریکا برای هر تصمیمی که در مورد گزینه نظامی میگیره باید شورای امنیت هم در اون نقشی داشته باشه یا در جریان قرار بگیره. به همین دلیل هست که حالا هم که ما شاهد این هستیم که روسیه و ایالات متحده آمریکا دارن به هم نزدیک میشن، به هر حال این اختلافاتی که در مورد برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی دارن هم در شورای امنیت داره کمتر میشه و همین دلیل هست که در گزارش خود شورای امنیت هم اومده که این استراتژی گسترده‌تر ایالات متحده آمریکا هست برای اینکه در واقع وادار بکنه جمهوری اسلامی ایران رو که بیاد پای مذاکره بشینه، مذاکره بکنه و این توافق به دست بیاد تا دوباره ترامپ به هر حال اونها رو تهدید نکنه یا این گزینه نظامی عملی نشه. به هر حال قبلا اینجا در شورای امنیت دیپلمات‌ها صحبت می‌کردن در این مورد اینکه چقدر تناقض وجود داره در حرف‌های مقامات جمهوری اسلامی. خامنه‌ای گفته بود که مذاکره نمی‌کنه، اما همینجا در شورای امنیت مقر سازمان ملل نمایندگی جمهوری اسلامی ایران گفته بود که مذاکره می‌کنه. به هر حال این موضوعات امروز در شورای امنیت سازمان ملل مورد بحث قرار می‌گیره. ممنونم از تو مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک و همینطور از سمیرا قرایی همکارم از کاخ سفید با ما. خالد مهدیف، یکی از متهمان تلاش برای قتل مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی، در جلسه علنی رسیدگی به این پرونده اعتراف کرده که قصد کشتن او رو داشته. مهدیف همینطور گفته که عضو مافیای روسی بوده و به جرم‌های متعددی هم اعتراف کرده. در لحظه دستگیری خالد مهدیف یک اسلحه آماده شلیک هم کشف شده. خبرنگارمون اردوان روزبه از روبروی دادگاه فدرال در منهتن نیویورک به ما پیوسته. اردوان، چه گذشته در دادگاه و چه شده که او اعتراف کرده؟ اول از هر چیزی به نظر من خیلی مهمه بدونیم که نگاه دادستان یعنی جیکوب گدولیک نسبت به این پرونده چیه. اون در اظهاراتش در اولین روز دادگاه و همچنین به دفعات در طول دادگاه تاکید کرده مسیح علی نژاد مورد حمله از طرف جمهوری اسلامی قرار گرفته. اون گفت که جمهوری اسلامی مسیح با کاری که انجام داده نوری بر ظلمی که جمهوری اسلامی بر زنان میکنه تابونده و این خشم جمهوری اسلامی رو برانگیخته به اندازه‌ای که به این نتیجه رسیده که مسیح باید حذف بشه. این خیلی امر مهمیه به دلیل اینکه این پرونده رو محدود فقط به چند مزدور نخواهد کرد. در اصل قضیه این هستش که آنها عاملان جمهوری اسلامی محسوب میشن. فرض من درست توی پرونده قبل از اینکه برم توی دادگاه رفتم مجموعه خود پرونده و کیس رو بررسی کردم. اسامی که در این دادگاه متهم هستن خیلی مهمه، از جمله خالد مهدیوف و رفعت امیروف و پولاد عمروف. شما و اسامی دیگه مثل روح الله بازقندی و همچنین حسین صدیقی و سید محمد فروزان برمیخورید. همه اینا از اعضای سپاه قدس هستند و در واقع این پرونده فقط بررسی این مزدوران یعنی این 3 نفر نیستش. اما خالد مهدیوف هم دیروز و هم امروز به طور کامل به شرح جزئیات و اتفاقاتی که افتاده که در مسیر این پرونده قرار گرفته پرداخت. اون به صراحت اعلام کرد که قصدش کشتن مسیح علی نژاد بوده. اون به صراحت اعلام کرد که چه تلاش‌هایی رو کرده برای اینکه بتونه مسیح رو بکشه و اون مزدوری بوده که از طرف همراهان خودش در اون باند تبهکاران معروف به باند مخالفان قانون که باند ریشه‌دار و گسترده هستش که اونها سالهای سال در منهتن هم فعالیت میکنن، تاکید میکنه که به چه نحوی در مرحله اول نتونسته سلاح تهیه کنه به رغم اینکه پول پرداخت کرده، پلیس شناسایی کرده و همچنین چطور سلاحی رو یک کلاشینکوف رو با 66 تیر خریداری کرده از طریق یک همسایش به نام الکس که به اون کمک کرده. و اما مرحله دیگری که در این پرونده امروز مورد بررسی قرار گرفت توسط دادستان نحوه عمل کرده مهدیوف بوده. اون حتی در زمانی احساس کرده که توانش رو نداره عمل بکنه به دنبال گرفتن یک مزدور دیگری بوده. حتی یک توافقی رو با فردی میکنه که از طریق یک باند تبهکاری در
منهتن آشنا میشه، با $10,000 پول پیشنهاد میکنه. این درست در زمانی هستش که بالاتر اون، یعنی کسی که بهش دستور داده بود پولاد، بهش میگه که اگه نتونه مسیح رو بکشه خودش رو خواهند کشت و اون حتی عکس‌هایی رو از سلاح و از کارهایی که انجام داده میفرسته که تا جان خودش رو بتونه تضمین میکنه و در نهایت هم گیر میفته. در روال پرونده چیزی که به نظر من خیلی اهمیت داره و شاید این دادگاه رو متفاوت‌تر از هر نوع خودش خواهد کرد اینه که برای اولین بار یک پرونده جرم در واقع ترور جمهوری اسلامی به طور روشن در یک دادگاه فدرال داره بررسی میشه. ما در شرایطی قرار داریم که افرادی مثل حمید نوری به دفعات و امثال حمید نوری با فشارهای جمهوری اسلامی در دادگاه‌های مختلفی که محرز بوده اعمال تروریستی و اعمال خشونتبار نسبت به مخالفین جمهوری اسلامی داشتن، خیلی راحت تونستن برشون گردونن و در واقع معاوضه کنن و معامله کنن. اما در کیسی که امروز، در پرونده‌ای که امروز در منهتن باز شده و دادگاه فدرال مجدانه داره روش کار میکنه، در میتونیم بگیم اولین باری هستش که یک رفتار تروریستی جمهوری اسلامی در یک دادگاه فدرال بررسی میشه. تبعات اون چه خواهد بود؟ تبعات اون این خواهد بود که اگرچه میدونیم که مهدی با همکاری که با FBI کرده میتونه از تخفیفی قائل بشن و در واقع در حال حاضر در جایگاه شهود قرار میگیره، اما ممکنه به هر صورتی با 15 سال زندان به خاطر حمل سلاح غیر قانونی، به خاطر تهدید و چیزهای از این دست راهی زندان بشه و دیگر این افراد که با جرایم خیلی سنگینی روبرو هستن. این یک بخش کوچک ماجراست. بخش بزرگتر این هستش که اگر این مسیر باز بشه که جمهوری اسلامی رفتارهای تروریستیش در خارج از کشور، همونجور که درست چند روز پیش صحبت‌های محسن رفیق دوست، یک فرمانده سپاه رو شنیدیم که چطور از گروه‌های نیابتی، چطور از گروه‌های تروریستی و فروش مواد مخدر و سلاح تونستن پول‌هایی رو تهیه کنن تا افرادی مثل اویسی، بختیار و کسانی از این دست رو در واقع از بین ببرن. حالا این باعث این میشه که هم جامعه جهانی نسبت به رفتارهای تروریستی جمهوری اسلامی حساس‌تر باشه و همین که به نظر نمیرسه که در یک دادگاه فدرال اگه حکمی صادر بشه به مرحله‌ای برسه که داستان انیس نقاش در پرونده مرحوم بختیار یا پرونده کسانی از این دست یا مثل حمید نوری بشه که در معاوضه بتونن این افراد رو دوباره برگردونن و این سایه امن رو به نظر میرسه این دادگاه از بین خواهد برد. حالا خودت هم اشاره کردی یکی از متهمان داره در نقش شاهد الان ظاهر میشه، چون به اتهاماتش اعتراف کرده، داره با FBI همکاری میکنه، ولی به عضو دیگر این گروه چه میگه؟ وکلای اونها چه دفاعی دارن میکنن؟ هنوز اینها در مرحله در واقع پرسش و پاسخ در مقابل دادستان قرار نگرفتن. وکلاشون رو من داشتم بررسی میکردم، وکلا اونها تاکید میکنن که اونها هیچ وقت اقدامی به معنای اینکه مسیر رو بخوان بکشن نکردن. یعنی در واقع اونها معتقدن چون اتفاقی نیفتاده اونها نمیتونستن سهیم باشن. از طرف دیگه این افراد معتقد هستن که به معنای واقعی کلمه یعنی وکلای اونها ادعا میکنن که به معنای واقعی کلمه اونها به دنبال کشتن مسیح نبودن. اما من قطعا میتونم بگم با توجه به اظهارات مهدیف در پرونده امروز که با صراحت میگه مدیران بالاترش، یعنی در واقع دستور دهندگان بالاترش شرط کردن که اگر مسیح رو نکشه با گلوله و در همون شرایطی که ما میدونیم حتی یه گلوله آماده در سلاح کلاشینکوفی که اون تو ماشینش داشته منتظر بوده و مترصد بود که با اون گلوله مسیح رو بکشه و همچنین در طول ماها در کنترل کردن همسرش، فرزندش و چیزهای از این دست در خانهش در منهتن و رفت آمداش، بدیهی هستش که دادستان پرونده چنین چیزی رو نمیپذیره که اونها نقشی نه یا دست کم قصد کشتن مسیح رو نداشتن. به دلیل اینکه اظهارات بسیار مهم مهدیف امروز داره نشون میده که یک سیستم گسترده مافیایی، یک گروه جنایتکاری که در خدمت جمهوری اسلامی بودن با برنامه‌ریزی کامل قصد داشتن که مسیح رو به قطع بکشن. طبیعتا برای خود مسیح علی نژاد هم پرونده بسیار مهمی هست. زندگی شخصی او به شدت متاثر شده از این پرونده و دادگاه. خانه‌اش رو دائم در حال تغییر هست. چه بوده تا الان واکنش خود او؟
مسیح علی نژاد با نظر دادستان هیچ نوع اظهار نظری در حال حاضر نمی‌کنه، به دلیل اینکه ترجیح میده دادستان پرونده در یک فضای بدون هیچ نوع حاشیه‌ای بره جلو. به همین دلیل نه مسیح و خیلی از افراد در پرونده در حال حاضر صحبت نمی‌کنن. اما من در روزهای آتی حتما در برنامه‌ها از نزدیکان مسیح رو خواهم آورد، به خصوص یک دوست خیلی نزدیک مسیح که روزنامه‌نگارم هستش و اون توضیح میده که چطور در خونه‌های امن در طول یک شبانروز بارها و بارها جاشون عوض کردن، چطور جاهایی حتی مانند زندان زندگی کرده مسیح و در عمل چنین تلاشی فقط محدود به یک دوره نبوده. طبیعی هستش که روزهای سختی برای مسیح است. من همین امروز با کامیز فروار خیلی کوتاه صحبت می‌کردم. همسر مسیح و روزنامه‌نگار تاکید می‌کرد فشار این روزها و رنجی که جمهوری اسلامی در تلاش و در صدد کشتن این فعال مدنی و روزنامه‌نگار کرده به هر حال تاثیر بسزایی در مسیر زندگی مسیح داشته. اما با تاکید کنم بر صورت مسیح در این روندی که الان داره اتفاق میفته باعث شده که شرایط به نحوی بره جلو که فقط مسئله پرونده مسیح و حمله جمهوری اسلامی برای ترور اون مطرح نباشه. مسئله 47 سال مکانیزم ترور در جمهوری اسلامی مطرحه الان. ممنونم از خبرنگارمون اردوان روزبه از روبروی دادگاه فدرال در منهتن نیویورک. بیننده برنامه 24 هستید. دادگاه فدرال منهتن همطور که بهتون گفتم از ساعتی پیش رسیدگی به پرونده رو آغاز کرده که بازداشت محمود خلیل دانشجوی دانشگاه کلمبیا رو به چالش کشیده. محمود خلیل به دلیل شرکت در اعتراضات حامیان فلسطین در معرض اخراج توسط دولت ترامپ قرار داره. او که به لحاظ قانونی ساکن دائم آمریکاست روز شنبه در نیویورک بازداشت شده، اما قاضی دستور داده تا زمان بررسی پرونده اخراج نشه. وکلای خلیل میگن او از حق آزادی بیان استفاده کرده و دولت به طور غیرقانونی در پی انتقام جوییه. محمود خلیل کسیه که به او فرصت تحصیل در یکی از بهترین دانشگاه‌های کشورمون داده شد، اما او از این امتیاز سوء استفاده کرد و با حمایت از تروریست‌های حماس که مردان و زنان و کودکان بیگناه رو کشتند کنارشون ایستاد. او اعتراضات گروهی رو سازماندهی کرد که نه تنها کلاس‌های دانشگاه رو مختل کرد و دانشجویان یهودی آمریکایی رو آزار داد و احساس امنیت رو از اونها در محیط دانشگاه گرفت، بلکه با پخش اعلامیه‌های تبلیغاتی طرفدار حماس که نشان این گروه رو داشت به این اقدامات دامن زد. اینا رفتارها و فعالیت‌هایی بودند که او در پیش گرفت. بازداشت محمود خلیل با واکنش‌ها و اعتراضاتی در شماری از دانشگاه‌های آمریکا از جمله در خود کلمبیا روبرو شده. معترضان میگن این اتفاق لحظه‌ای تاریک در تاریخ آمریکاست. دانشجویان مانند محمود خلیل از هر گوشه جهان به ایالات متحده می‌آیند و دلیل اصلیش این است که ما را پرچمدار آزادی می‌بینند. تصور جهانی این است که در این کشور کسی را نمی‌توان فقط به خاطر ابراز نظر یا پشتیبانی از یک هدف سیاسی به سادگی دستگیر و راهی زندان کرد. اما ماجرای محمود خلیل این اعتماد دنیا و ما را به شدت خدشه‌دار کرده است. همکارانم در هیئت علمی که سالهاست با فعالیت‌های خودشان مشغول جمع‌آوری امضا برای تومارها و نوشتن نامه‌های سرگشاده در دفاع از زندانیان سیاسی در کشورهای اقتدارگرای مثل روسیه، چین و ایران هستند، حالا با حقیقت تلخ روبرو شدند. یکی از دانشجویان خودمان که بخشی از خانواده کلمبیا است، درست در همین جا در آمریکا به یک زندانی سیاسی تبدیل شد. این لحظه غم‌انگیز و ناامید کننده در تاریخ آمریکاست. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرامش، متوجه هستم که آقای خلیل شهروند ایالات متحده نیست، اینجا با گرین کارت یا کارت اقامت دائم حضور داره، کما اینکه بسیاری از ساکنان ایالات متحده الزاما شهروند این کشور نیستند و خب خیلی ممکنه به عنوان حقوق شهروندی به وضعیت اونها نگاه نکنه، به خصوص وزارت خارجه. اما آیا این حق آزادی بیان او نیستش که اعتراض بکنه؟ آیا دولت بیش از اندازه داره از قدرتش سوء استفاده به قول بسیاری نمیکنه در این مورد؟ پرونده‌های چنینی خیلی جالبن. از طرفی خب ممکنه شما به عنوان یک وکیل خیلی هم طرفدار اسرائیل باشید، ضد حماس باشید، ولی از اون طرف از لحاظ قانونی هم که نگاه میکنید به خاطر اعتقاد به آزادی بیان و اون چیزهایی که بهش میگیم گارانتی ها و تضمین های قانون اساسی هست، ممکنه حتی با کسی هم که یک اعتقادات خیلی عجیب و غریبی داره و خواستار برخورد نباشید. من برم سر مطلب خلیل که اصلا تا چی شده، به کجا رسیدیم. او رو دستگیر کردن، فعلا نگفتن دستگیریش به خاطر حرفا کردار بوده، این به عنوان حرف ثانویه زده شده، ولی
آنچه که اول اینو دارم فقط به عنوان خبر نقل میکنم، یعنی هیچ نمیخوام بگم این کار خوبه یا بده یا آیا درسته یا غلطه، ولی آنچه که تا حالا دولت به عنوان دلیل دستگیری ارائه داده اینه که ایشون گرین کارت داره. گرین کارت یک حق نیست، یک مزیت، یک امتیازه و موقعی که میخواسته بیاد ایالات متحده با ویزای دانشجویی و بعداً همین ویزای دانشجویی تبدیل کرده به عرض کنم بزرگ شما گرین کارت. حالا همسرش هم امریکایی است، دیدم ایشون 8 ماه هم باردار هست. در اون پروسه دروغ گفته که چون مارکو روبیو وزیر خارجه که عملاً وزیر خارجه هم رأس سیستم ویزا دهندگی و روادیدی ایالات متحده حساب میشه، میگفتش که بله اگر کسی بیاد سفارت آمریکا بگه من طرفدار حماسم، طرفدار فلان تروریست هستم، طرفدار فلان موسا هستم، نباید بهش ویزا بدیم و نمیدیم. پس میخوام اینو در نظر داشته باشید، دو تا فاکتور کاملا متفاوته. یه بحث اینه که آیا طرف رو به خاطر بیان و آزادی بیان و آزادی اجتماعات و آن چیزی که به عنوان متمم یک قانون اساسی حساب میشه گرفتن، یا اینکه نه او رو گرفتن به خاطر اینکه میگویند در هر پروسه مهاجرتیش یا ویزایش یا گرین کارتیش دروغی گفته، اشتباهی کرده، اشتباه عمدی کرده، دروغی گفته غیر ظالم. نمیگم شاید این بهانه است برای اونها، ممکنه خیلی هم بهانه باشه. از حرفایی که زده خوشش نمیاد، رفته اونجا تظاهرات درست کرده، رفته کلی نمیدونم حرفای طرفدار حالا حماس یا هر چیز دیگه زده و ممکن رو بهانه کنن، ولی این رو به عنوان یک دلیل قانونی شما نمیتونید ببرید دادگاه بگید به خاطر ارائه. من چرا اینو میگم؟ چه شما سیتیزن باشید، چه کارت سبز داشته باشید، چه ویزای توریستی داشته باشید، چه اصلا کس غیر قانونی در خاک آمریکا باشید، متمم یک قانون اساسی و آزادی بر شما به قول معروف شامل میشه برای شما. متمم یک چی میگه؟ ما بخش کیفری داریم، بخش مدنی. بخش کیفری و جزایی خیلی هم اشتباه میگن جنایی، قتل نیست، جنایت نیست. یا جزایی یا کیفری مسئله است که شما بله کیفری یا جزایی مسئله است که شما رو دولت میتونه بیاد محاکمه کنه، شاکی خصوصی معمولا نداره و تبعاتش میتونه عدم آزادی شما باشه، زندان رفتن شما. بحث مدنی آزادی بیان بحث استش طرفین شکایت خصوصی از هم دارن. معمولا این بحث افتراست، کسی میاد به کسی افترای میزنه، این افترا باعث صدمه مالی یا غیر ذالک یا صدمه شغلی میشه، اون میره از او شکایت میکنه و بحث به صورت مدنی جلو میره. باخت و برد مسئله پول هست، مسئله زندان نیست. برای اینکه دولت بخواد بیاد آزادی بیان شما و آزادی موومنت یا حرکت شما رو بگیره و بعد بخواد شما رو زندانی کنه به خاطر امر یکم قانون اساسی یعنی آزادی بیان، باید یک سری استانداردها و حداقل بسیار بالایی رو نشون بده و به خاطر این خیلی سخته. معمولا اصلا قبل از اینکه بخواد کسی صحبتی رو بکنه قبل از اون نمیتونه دولت بیاد منع بکنه، یعنی سانسور قبل از صحبت در ایالات متحده نداریم. بسیار به ندرت بوده و دادگاه‌های عالی هم اون رو ریجکت کردن، اون رو به قول معروف بهش دست به برگشت دادن. ولی این مسئله این هستش که الان شما در ایالات متحده اگر حتی بگید من حامی حماسم، من حامی القاعده‌ام، حامی داعشم، فقط صرف اینکه این رو بیان بکنید هیچ مسئله نیست، غیر قانونی نیست. ممکنه مذموم باشه، بگید من طرفدار هیتلرم، من طرفدار فلانم. خب به نظر میاد نگاه دولت آقای ترامپ نیست دیگه. من میفهمم اگر شهروند باشید شما ممکنه عکس خامنه ای یا داعش یا هیتلر هم بالا سرتون بگیرید و در حمایت از اونها قرار بدید. شما اصلا واقعا آیا دولت ترامپ اینطور فکر میکنه؟ چون حالا شما سر بحث موضوع اقدام اولیه برای ویزا اشاره کردید، اما در خود ویزای سفری ایالات متحده آمریکا هم نمیپرسه که آیا شما سمپاتی دارید یا مثلا علاقه دارید. میگه که آیا کمک مالی کردید، میگه که آیا عضو گروه‌های تروریستی بودید یا نه. اینکه در دلتون حالا طرفدار یک گروهی باشید یا نه نگاه سیاسی شماست. آیا فکر نمی‌کنید این یک بازداشت سیاسی هست و واقعا چقدر فکر می‌کنید که در دادگاه شانس خواهد داشت دولت؟ این حالا اینجا شد. ببینید پس تا اینجا اینو نشون دادیم که دولت نمیتونه همچین کار رو بکنه. به خاطر همین دولت باید بیاد از حربه‌های دیگری استفاده بکنه، بگی این باعث اخلال نظم شده، قوانین دیگر رو شکنده و اونو بیاد دستگیر کنه. به احتمال خیلی زیاد امثال خلیل، حالا اگر در دانشگاه صدمه به اموال زدن، اگر در دانشگاه باعث ایجاد اخلال در نظم شدن، اگر جرمی مرتکب شدن، برای اون جرم خاص باید بیان محاکمه بشن. ولی این کاری که دولت ترامپ عملاً دارد میکنه به نظر من خیلی هم خطرناکه، اینه که صرف ابراز عقاید هر چقدر کری، میگم مثلا طرفدار هیتلر، طرف یک آدم یهودی ستیز بسیار بسیار تندروی کاملا کریه و مذموم، ولی متمم یک قانون اساسی اجازه این رو میده که شما اون عقاید رو داشته باشی و بیان کنی.
حالا فرق میکنه موقعی که میخواین عقاید رو بیان بکنی، بیای کسی حمله بکنی، من به صورت جزاییش هم دارم میگم، مدنی نه، مدنی شما برو به کسی افترا بزن یا دنباله، اون بحث شداست. برو به کسی بگو نمیدونم شما فلان حکومت حمایت میکنی، پول میدی و فلان، اینا میان دنبالت، افترا هم بزنی. یه بحث هم همین آقای آرامشان، این لحظه که داریم صحبت میکنیم آقای خلیل نه پرونده کیفری داره نه پرونده مدنی داره در این موارد. دولت ناگهان رو بازداشت کرده و فقط هم بازداشت نکرده، حتی از نیویورک رو بردن به لوئیزیانا که دسترسیش رو به وکیل خیلی محدود میکنه. دو دلیل هم داره بردنش لوئیزیانا. دلیل اولش دسترسی محدودتره، دلیل دومش می‌خواستن قاضی اونجا ببیندش که محافظه‌کارترین و طرفدار ترامپ ترین حوزه تجدید نظر آمریکاست. حوزه پنجم لوئیزیانا، میسیسیپی و تگزاس حساب میشه. این کاری که دولت ترامپ داره میکنه بدون شک مذمومه. من فقط میخوام پیش‌زمینه قانونیش رو، چون وقتم داریم، یه مقداری باز بکنم. اینجا نه ایران نه جمهوری‌های موضوع بنانا ریپابلیک. متاسفانه کاری که داره الان ترامپ میکنه و تاریخ هم روی پشت اون نشان نخواهد داد. یکیش همینه، آقا طرف اومده اینجا با گرین کارت و میتونن حالا گرین کارت ازش بگیرن، میتونن دلایل دیگری بیارن، ولی این که دارن استفاده میکنن از این که از آزادی بیانش استفاده کرده. بازم هر کار کریه و مذمومی که کرده و گفته جدا، ولی صرف این شما نمیتونید بیاد کسی رو دادگاهی کنه به دارد این کارو میکنه. به نظر من یک روند خطرناکی است، چون کم کم با دشمنان سیاسی پیروزی داره. کم کم در الان دادگاهی که الان ما قبلا هم انصافا اینجا بودیم دیگه، چه در دوران جنگ ویتنام، چه در دوران جنگ سرد، تا اندازه کمتر شاید در دوران جنگ عراق، بارها دولت‌ها سعی کردن که از قوانین امنیت ملی یا موارد مشابه علیه اعتراضات دانشجو استفاده بکنن. معمولا در دادگاه‌های بالادستی به چالش خوردن و موفق نشدن. این بار چقدر فکر می‌کنید که دولت موفق میتونه بشه؟ بازم من میخوام تفکیک کنم، بگم اگر دولت بگه فقط میخوایم گرین کارتش رو بهش بگیریم، چون اصلا گرین کارت گرفتن و گرین کارت دادن یک اختیار وزیر خارجه است، هر وقت خواست عندالمطالبه میتونه از شما بگیره. بله اینو میتونن در دادگاه ببرن، اما اگر طرف مقابل ثابت کنه که این یک دلیلی است مستقیم و غیر مستقیم به خاطر اینکه آمدن از آزادی، از اون چیزی گفته خوششون نیامد و میخوان خفقان، بهش میگن chilling the speech، یک افکتی داریم، یک تأثیری داریم که میگه موقعی شما صحبت یکی رو خفه میکنی chilling افکت داره، یک تأثیر سرد کننده داره، همه رو میخواد منجمد کنه. دادگاهی که الان آقای خلیل رو جلوی استردادش رو گرفته یا جلوی دیپورتیشن اخراجش از آمریکا گرفته، دادگاهی است در نیویورک. یکی از دلایلی هم که وکلاش خیلی اصرار دارن که اون از لوئیزیانا برگردونن در نیویورک اینه که خب دادگاه نیویورک بالاخره حوزه دوم تجدید نظر قضایی حساب میشه، به اون محافظه‌کاری، حتی دادگاه محافظه‌کار هم آخر نیستن، یک محافظه‌کار اعتقاد داره به آزادی بیان. اینا یه سری منسوبین خیلی تندروی ترامپ هستن که بعضی موقع مبانی قضایی رو حتی زیر پا میگذارن. ولی باز من اگر به دیوان عالی کشور برسه، من باز دلم خوش هستش که اینها قانون رو اجرا میکنن. ولی در نظر داشته باشید قانون مسئله آزادی بیان اینجایی نیستش که شما بگید خب من چون طرفدار اسرائیلم، من چون مثلا طرفدار دموکرات‌ها هستم باید بیام طرف مقابل رو خفه کنم. الان یه کار دیگه داره دولت ترامپ میکنه، مثلا اومده افتادن دنبال یک سری از بنگاه‌های حقوقی بسیار بزرگ مثل پرکینز کوی یا کاوینگتون برلینگ، همین اون ور خیابون، که اینها چون بسیار به خانم کلینتون یا موکلین دموکرات بسیار دارن، دولت ترامپ دستور داده دیگه اینا حق دسترسی به ساختمان‌های فدرال نداشته باشن. اونهایی که نگران سوء استفاده‌های سیاسی بودن الان دیگه سوء استفاده سیاسی رو به صورت دیگه کبرا و اکبر و کبرا باید ببینن. اینقدر واقعا واضح هست. بازم عرض میکنم در این دادگاه نیویورک به احتمال خیلی زیاد قاضی اگر فقط مسئله متمامی یک قانون اساسی باشه، مسئله آزادی بیان باشه، به نفع متهم رأی خواهد داد. ولی در نهایت سوال اینجاست، این خلأ یا این روزنه در قانون مهاجرت هست. تا شما موقعی که سیتیزن باشید بحثش شده است، ولی اون کسی که ویزا داره، کسی که گرین کارت داره، کسی که به هر جوری که در امریکا هست غیر از مسئله سیتیزنی، حتی دیپلمات هست، حضورش در ایالات متحده با رضایت و امتیازی است که وزیر خارجه میده. سوال اینجاست، موقعی که شما گرین کارت دارید دیگه ویزا نه، ولی موقعی که گرین کارت داری قراردادی هم بین دولت میزبان و شما میهمان هستی که شما قول دادی بیای بیشتر اون تو اینجا زندگی کنی به عنوان permanent resident، یعنی مقیم دائم، یک مقیم دائم هستی، خونه داری، زندگی داری، قرارداد اجاره داری، غیر و ذالک. دولت آیا این حق رو داره که بیاد یک طرف فسخ کنه و این همه ضرر به شما و طرفین قرارداد شما بزنی یا نه؟ این نکته که میگی نکته مهمی است، چون حالا این موضوع آزادی بیان هست. فرض بکنید یک نفر با ویزا، با روادید یا با گرین کارت اینجا هست و یه دعوای مدنی داره با یکی از اعضای دولت ترامپ.
چون طرف ازش خوشش نمیاد میتونه بگه خب انتخاب دولت هست دیگه، این حق شما که نیست، امتیاز است، بنابراین ما روادیدتون رو یا گرین کارتتون رو کنسل میکنیم و شما رو اخراج میکنیم. شما اگر این رو در دوره‌های قبل میگفتم همچین چیز غیر قابل تصوره، ولی یکی از دلایلی که این همه ما سر این قضیه قانون مداری جیغ زدیم و داد زدیم این بود که کسی که میتونه انقدر راحت بیاد و سوء استفاده کنه از قانون ممکنه که از قوانینی که درش روزنه هست سوء استفاده هم بکنه. ویزا به خصوص ویزا، حالا ویزای توریستی، ویزای کار هرچی هست، اینا رو هر وقت بخواد وزیر خارجه میتونه در همون لحظه لغو بکنه. ولی به قول شما شما گرین کارت داشتی و الان با یک اداره دولتی یا با فلان وزیری یا با فلان کسی شما درگیر شدی، آیا واقعا رفتارهای دولت ترامپ رفتارهای جمهوری اسلامی و عربستان سعودی و کشورهای جهان سوم و دیکتاتوری و یا چیز هستش که هر وقت کسی خوششون نمیاد شما بتونید از مملکت بندازیشون بیرون، یا اینکه نه یک سری حقوقی خواهند داشت؟ بازم میگم حتی اونایی که موقع ویزا داشتن گرین کارتی هم نبودن، سیتیزن که اصلا بحث شده است. این در مخیله ما نمیگنجی که بیای مثلا حکومت ریگان یا حکومت کندی یا حکومت کلینتون یا اوباما یا عجیب کاری بکنی، حکومت آقای بوش پسر حتی در اوج بگیر و ببندهای مسئله القاعده و 11 سپتامبر، چون بازم اونم یه سری موازینی داشت. ولی این زنگ خطر بسیار بزرگیه، ببینیم چه خواهد شد. میگم من آقای خلیل بسیار به نظر من کار بدی هم کرده و باید پاسخگوی اون باشه، اگر رفتار شیشه شکونده، اگر رفت چیز کرده، ولی این کاری که دولت ترامپ داره میکنه خطر مستقیمی است برای آزادی‌ها و مردم باید از این حمایت کورکورشون دست بردارن. آزادی خیلی مهمتر از اینه که حالا به نزدیک شخص خاصی حمایت کنیم. ممنونم از شما. رشا آرمش عقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن. حکومت جدید موقت سوریه با شبه نظامیان کرد تحت حمایت آمریکا موسوم به نیروهای دموکراتیک سوریه توافقی امضا کرده که به موجب اون این گروه در نهادهای ملکی و نظامی ادغام میشن. در صورت اجرای شدن این توافق منطقه خودمختار در شمال شرقی این کشور به طور کامل تحت کنترل دولت مرکزی سوریه در میاد. گزارشی ببینیم از طاهر قادری. رقص، پایکوبی و اشک‌های شادی در خیابان‌های سوریه. پس از امضای یک توافق تاریخی، مهمترین تحول پس از سقوط بشار اسد، احمد شر رئیس دولت جدید در کنار مظلوم عبدی فرمانده نیروهای دموکراتیک سوریه که در طول جنگ 13 ساله نه با اسد بود و نه با مخالفانش. بر اساس این توافق نیروهای دولتی و کردها در نهادهای نظامی و غیر نظامی ادغام می شوند و کنترل گذرگاه‌های مرزی، فرودگاه‌ها و منابع نفتی به دولت مرکزی سپرده می شود. از طرف دیگر قرار است نیروهای حکومتی و شبه نظامیان کرد در نهادهای ملکی و نظامی مدغم شوند. رویداد مهم در کشور که شاهد درگیری‌های خونین داخلی بوده و به خاطر شکاف‌های عمیق قومی مذهبی در معرض خطر تجزیه قرار دارد. همین چند روز پیش در طرطوس و لاذقیه در درگیری‌های از همین نوع بیش از 1000 نفر کشته شدند. در چنین شرایط توافق میان کردها و حکومت مرکزی بدیهی است که مایه امیدواری‌های زیاد شود. بمجرد حل حزب العمال الكردستاني والقائه سلاح لن تبقى هذه انحلال PKK بهانه برای حمله ترکیه به این نیروها را از بین میبرد و پیامدهای مثبت خواهد داشت. ما از مذاکرات میان نیروهای دموکراتیک سوریه و دولت جدید حمایت میکنیم و امیدواریم نتایج مثبتی داشته باشد. این توافق شامل 8 بند است که از آتش بس سراسری و ادغام نیروها تا تضمین حقوق اقوام و بازگشت آوارگان را در بر میگیرد. اما این یکی از چالش‌های پیش روی احمد شر است. رسیدگی به درگیری‌های اخیر، آینده ارتش، تدوین قانون اساسی، بازسازی کشور و مهار گروه‌های تروریستی که در سوریه تجمع کردند همچنان بر سر میز اوست. حالا همه منتظرند ببینند که او چگونه دوران گذار را مدیریت می‌کند. ممنون از همراهیتون با 24 امشب. تا برنامه بعدی بدرود.